میدونم تو گوشی احتمالا خیلی دارن بهت میگن اذیتت میکنن. من اینجا حالا هیچ کارم نه فرمانده سپاهم نه نظامی. بذار رو راست با هم دیگه صحبت کنیم. خب نفتی بزنم میزنه، پالشگامو میزنه، منم که دفاع نمیتونم بکنم. یکی از وزرا فکر کنم وزیر جنگشون بود که رفته بود همون نواتیمو گفته بودش که به قول امروزی اصلا دردم نداشت، دیدید که هیچی نخورده و ما همه رو راهگیری کردیم و ما عملیات کردیم. لابد شما میخواین اینو بپرسی که او میزنه که الان پرسیدید، من میگم و اصلا کجا رو میزنه، بعد که بزنه چه اتفاقی میفته، ما چه کار خواهیم کرد. اینا سوالاتی که تالیه هم میاد، من همه رو با هم میپرسم که جناب عالی پاسخ بدید. بله میزنه اون هم. چرا نزنه؟ ببین اگر نزنه تحقیر شده. جنگ سخت شما بردی باشه، نوش جونت هر کی که هستی. جنگ نرم روش، اون روایت رسانه، روایت هالیوودی و هر کی اونو برد کل جنگو برده. و الا تو جنگ میبری، روایتو میبازی، کلا یعنی همه رو باختی. مردم میگن کاری نکردی. مراکز جمعیتی رو که نمیزنه، میزنه به نظر من خیلی هالیوودی هم سعی میکنه گندش کنه اینا که اعتبار آبرو بخره. یه چیزایی هست که نمیشه گفت خب به لحاظ سیستم‌های تسلیحاتی ما. بله. چون منطقه کوچیک‌تره، موشکخورش ملس‌تره. درود میفرستم بر شما خانم ها و آقایان گرامی. خوش آمدید به کانال اخبار ایران. بسیار خرسندیم از این که وقت گرانبهای خودتون رو میذارید و محتوای کانال رو تماشا میکنید. لطفاً کانال اخبار ایران رو که متعلق به خودتونه سابسکرایب کنید و تا پایان ویدیو با ما همراه باشید. یکی از در واقع مبرزترین کارشناسانی که تا به امروز چند بار دعوت شدن به برنامه و هر بار شما باز با روابط عمومی تماس گرفتید، خواستید که ایشون رو به برنامه دعوت کنین، امشب اینجا با ما هستند جناب آقای دکتر سید مصطفی خوشچشم، تحلیلگر مسائل سیاسی و کارشناس روابط بین‌الملل. آقای دکتر سلام عرض می‌کنم، خیلی خوش آمدید. سلام علیکم خدمت شما بینندگان عزیز و دستاندرکاران برنامه، در خدمتتون. زنده باشید. خیلی ممنونم وقت گذاشتین برای گفتگو. بینندگان محترم، ما تقریبا امیدوارم که بتونیم که 60 دقیقه با آقای دکتر صحبت کنیم و هر آنچه رو که احتمالاً در ذهن شریفتون هست از ایشون بپرسیم. آقای دکتر قبل از اینکه راجع به طوفان الاقصی با هم صحبت کنیم، راجع به اتفاقاتی که در چند روز گذشته افتاد، راجع به ایران عزیزمون و عملیات وعده صادق صحبت بکنیم و بعد بپردازیم به موضوع طوفان الاقصی. خب ما عملیات وعده صادق 2 رو انجام دادیم، به نظرتون رژیم چه کار خواهد کرد؟ خب بسم الله الرحمن الرحیم. بسم الله الرحمن الرحیم. من اون هفته 2 تا برنامه جریان بودم، شبکه یک. تو دومیه اینا رو خیلی تفصیلی توضیح دادم. یعنی الان شما میخواید تو این 60 دقیقه اساره اون 100 دقیقه 200 دقیقه رو بگیرید، برای همین یه جایی ارجاع میدم. سوال دیگه بعد یه جایی ارجاع میدم در حقیقت، چون دیدم تقطیع هم شده بود یه سری کانال تلگرامی و اینا، حالا مهمم نیست، ولی مثلا تقطیع کرده بودن که بگن ببین چه اسرائیل خوبه، مرکز جمعیتی نمیزنه، انسان دوسته. حالا این غزه مگر چیزی میذاره برای اصلا آبروی اینا، یا لبنان فرق میکنه، یا ترورایی که کرده. در حقیقت ببینید سواله رو بذارید من ریزش کنم. بله. جنگ میشه؟ نه. ما 2 جور جنگ داریم. یه جور جنگ در معنای عام داریم که اگه نگیم تو 45 سال گذشته غرب به رهبری آمریکا با ما داشته این کارو میکرده که میکرده در حوزه‌های مشخص، اول سیاسی بعد اقتصادی و سیاسی همینجور. بله. حداقل ظرف چند سال گذشته در جنگ ترکیبی کاملترین فرمول رو روی ما اجرا کرده. حتی رو چین و روسیه در حوزه‌های کمتری، ریز حوزه‌های کمتری هست این وضعیت. اگر اون رو در معنای تخصصیش حساب کنیم که ما تو جنگ بودیم، اما اگر منظور جنگ به شیوه‌ای است که در جنگ 8 ساله دفاع مقدس داشتیم، خیر، همچین چیزی نیست. اگر جنگ اونجوری میخواید، غزه، جنگ اونجوری لبنان. اما عملیات هست، عملیات مقابل عملیات. این جنگ نیست، این در حقیقت عملیات در مقابل عملیاته. کاری که خب او کرده، ما تو وعده 1 و وعده صادق 2 جواب دادیم و در وعده صادق 2 به دلایل متعدد با توان حداقل 2 برابر جواب دادیم، ضربات بسیار بیشتری به او آوردیم. اعتبار و حیثیتش در حوزه بازدارندگی، پدافند، در حوزه تسلیحاتی که داره میفروشه تو دنیا مختل شده. ببینید میگفت ارو 2 و ارو، یعنی پیکان 2، سیستم ضد بالستیک 2، پیکان 2 و پیکان 3. و اینا رو میفروخت. مثلا به آذربایجان داشت صادر میکرد پیکان رو،
که وقتی جنگ شد ظاهراً چند تا سفارش رو پس گرفت به خاطر مشکلات خودش از 1 سال پیش. اما اینها بی اعتبار میشه. حالا اینکه جای خود داره، دیواری که حماس رد کرد کره ها، چون میدونید این دیوار اصلا دیوار آهنین 1 میلیارد دلار خرجش کردن. حالا به موقعش اگه موقعی تایم شد تو این 1 ساعت من صحبت میکنم راجبش. وقتی اون رو تونست حماس ازش به راحتی رد شه، جوری که اینا نفهمن، یه قراردادی داشتن اینا با کره ها می‌بستن که اونم ملغا شد. یعنی در دنیا اصلا همینه ها. یعنی شما وقتی تسلیحاتت به راحتی دور میخوره، کارآمد نیست، از خودت دفاع کنه، دیگری نمیاد میلیاردها پول بخوابونه چند سال تا همون سلاحو بگیره، چون میدونه وقتی ایران زدش یا حماس زد خب بقیه هم میزن. یعنی این متعاقبات رو هم داره. خب حالا سوال بعدی اینه، ما عملیات کردیم، لابد شما میخوای اینو بپرسی که او میزنه که الان پرسیدید، من میگم و اصلا کجا رو میزنه، بعد که بزنه چه اتفاقی میفته، ما چه کار خواهیم کرد. اینا سوالاتی که تالی هم میاد، من همه رو با هم میپرسم که جناب عالی پاسخ بدید. ببینید بله میزنه، اون هم چرا نزنه؟ اگر نزنه تحقیر شده، نابود شده، اعتباری براش نمیمونه. توی این وضعیتی که ما عملیات مقابل عملیات می‌کنیم، توی 1 سال من خیلی اومدم اینجا توضیح دادم که باید 10 از 10 بزنیم. 11 خط جنگه. برای اینکه جنگ نشود باید 10 از 10 زد. ما تا الان مثلا حالا خطکش که نداره، من اینجوری تفسیر میکنم، متری که داریم 5 و 7 زدیم. ولی وقتی 5 رو زدیم هنیه زد دیگه، هنیه رو و بعد سید حسن حالا حداقل هنیه. ما الان 7 زدیم، به زعم من اون میاد برای اینکه بزنه در حوزه نظامی. یعنی الان دیگه هرچی ترور بکنه فایده نداره. ترور سطحش پایینه، سطح نظامی نیست. 200 تا موشک تو سرش خورده جلو چشم دنیا با کار خوب رسانه‌ای که این دفعه شد. بنابراین بی اعتبار شده. پا رو پس بکشه هر کی، چه ما چه او، یعنی شکست خورده. اصلا بحثی توش نیست. تا آخر باید بره عقب. شکست خوردن متوقف نمیشه همونجا که شکست خورد. تا انتهاش، بله، یعنی باید تا آخرش بره عقب. یعنی اینکه چی؟ اون میفهمه اگر که الان جلوی ما اینجا شکست خورد، تا نابودی و محوش باید بره کنار، چون موجودیتش تو خطر. خودش هم میگه ما دنبال بقایمونیم. نتانیاهو این رو رسمی اعلام کرد. میدونن همه که اون محو میشه. بنابراین پا رو تو این تصاعد بحران نمیتونه عقب بذاره، که اگه بذاره نزنه شکست خورده است قطعی. به زعم من میاد این کار رو انجام میده. حالا چجوری، کجا؟ ببینید، اولا مراکز جمعیتی رو که نمیزنه، چون درهای جهنم به روش باز میشه. او بزنه ما میزنیم. او جمعیتش 1/10 ماست. خب یعنی تعداد مساوی از کشته مثلا 1% ما میشه 10% او. مزمحل میشه جمعیتش. وسعتش، حالا مثلا میگم بلا تشبیه مردم قهرمان پرور و شهید پرور اصفهان، مثلا اصفهان در مقابل ایران. شما فکر کن 1000 تا موشک، خدای نکرده اون نمیکنه این کار رو ها، اون اصلا سیستمش فرق داره، ولی به عنوان مثال فقط این 1000 تا موشک تو 1000 تا شهر کجا؟ یعنی شهری یه دونه، 1000 تا تو یه دونه شهر کجا؟ معلومه اون نمیاد دنبال این کار، چون حکم خودش صادر کرده. ضمن این که کار رو برای ما راحت میکنه. ببین الان ما وقتی میزنیم دقیق میزنیم تو نواتیم، تو ساختمونه، میزنیم تو موساد، خب، یا تو اورتلنوف، پایگاه دیگری که بلند شدن هواپیما، یا هاتسریم. بله. ما دقیق اونجا رو، موشک دقیق زن هزینه بالاتری داره، قاعده متفاوت. موشکی که غیر دقیق بزنه، حالا مثلا 200-300 متر این ور یا اون ور بزنه، که میتونه کلاهک‌های خیلی سنگین تری هم داشته باشه، اون که اتفاقا خیلی راحت تره، که اون که خودش هم میدونه که ما خیلی دست باز راحت میتونیم هر کاری بخوایم بکنیم. نمیکنه این کار رو. به خاطر این تأسیسات هسته‌ای نمیاد به 2 دلیل واضح. اولا میدونه اگر این اتفاق بیفته ما احتمالاً دکترین هسته‌ایمون میتونه عوض شه. این اخطار داده شده که ممکنه بریم سمت نظامی، حداقل برای بازدارندگی. بله. اگر نخوایم هم استفاده کنیم، حداقل برای بازدارندگی. دوم، به راحتی میتونیم تأسیسات هسته‌ایشو بزنیم. دیمونا تو همون نزدیکی، تو صحرای نگب، نزدیکی نواتیمه که 2 بار ما تا الان وعده 1 و 2 زدیمش. دفعه پیش من یادمه که هارتس بود فکر میکنم، گفت که تو اون گزارشی که فردای این داستان داد، گفت 84% موشک ها رهگیری شده، 16% یعنی 48 تاش خورده از مال ایران، و اون عدد درصدی داد.
گفت 16% و بعد گفت که از جمله آمار که میداد گفت از جمله 3 تاش خورده او ادعا کرد، ما هیچ وقت نپذیرفتیم، 3 تاش تو تأسیسات اتمی، یکی تو ساختمون اصلی دیمونا، 2 تا ساختمونای فرعی که ما هیچ وقت اینو نپذیرفتیم. این چون گفتیم که شاید میخواد مثلا یه بهانه‌ای بگیره و مظنون نمایی و بعدم مقابله و اینها. زدن اونجا برامون راحت، وقتی هر جایی مقر موساد و بقیه جاها رو زدیم، گاف صندوقشون نواتیمه، همون بغله، پروتکشنش مشابهه. خب میدونه به این دلایل اینجا هم نمیزنه. خب پس جمعیت رو نمیزنه، زیرساخت‌های اتمی رو هم نمیزنه. اتمی هم نمیزنه به نظر من. این تحلیل منه دیگه. اوکی. آمریکایی‌ها هم دارن روش فشار میارن که آقا به همین دلایل اصلا نرو سراغ اتمی و اینها. خب مونده بود نفتی، جاهای نفتی و نظامی، موشکی، این چیزا. بله. نفتی رو رادسترش خیلی دوست داره بزنه، دلیلش هم خواهم گفت مخصوصا، ولی آمریکایی‌ها روش فشار دارن میارن این کارو نکن، به خاطر اینکه سر انتخابات آمریکاست، یه ماه انتخابات آمریکا مونده، قیمت نفت تو دنیا بالا بره به ضرر کامالا هریس و دولت بایدن و دموکرات هاست. اما او حالا الزاما به حرف آمریکا ممکنه که نره. همین دیشب پریشب دیدم سفیر سابقشون تو واشنگتن بود، فکر میکنم با CNN، آنچنان رو میز میزد، این مجری بهش گفت مثلا بایدن گفته نفتی نه، آنچنان اعصابش خورد بود رو میز میزد، این دوربین همینجور میلرزید، میگفت میگید اتمی نزن، نفتی نزن، پس کجا رو بزنیم؟ این زده ما رو له کرده، ما نزنیم، موجودیت ما رو تو خطر انداخته. از نظر من او میآید برای اینکه یه جاهای نظامی و یه جاهای پالایشگاهی نفتی، کجا جرأتشو نداره به نظر من که F-35 رو برداره وارد هوای ما بکنه. چرا؟ F-35 3 تا سیستم مکانیسم نهانرویی داره که از رادار گریزش میکنه، رادار نمیبینش. همین رو RQ سنتینل 160 که ما 10-15 سال پیش نشوندیمش، همون سیستمو داره، کوتینگش، شکلش، یعنی پوشش شکل. به علاوه این که 10 سال بعد از اون، همین 4-5 سال پیش، ما پیشرفته، خیلی پیشرفته تر از اون رو زدیم رو آبهای خلیج فارس، ترایتون، اون گلوبال هاک پیشرفته. اون 5 تا مکانیسم نهانرویی داره، بنابراین ریسک براش تجهیزات پیشرفته مثلا F-35 اگه 120 میلیونه، ترایتون 220 میلیون، 2 تا دونه بیشتر ازش نساخت آمریکا، جفتش تو پایگاه ظفار امارات بود، رو ما کار میکرد که ما مرز آبهای بین‌المللی سرزمینی اومد یه ریزه تو سرزمین ما زدیمش. اونم با سیستم وطنی 3 خرداد با اولین شلیک هم زدیم. درست. وقتی اینو میتونی، اگر F-35 بخواد بلند کنه بیاره و یه سریش بخوره، آبروریزی میشه، چون خیلی مینازه، میگه این پیشرفته ترین تجهیزات منه. بنابراین احتمالاً میاد از فضای جنوب، از سمتی که اومد به سمت یمن، از سمت عربستان. واقعا امیدوارم عربستان این کارو نکنه، چه عربستان، چه آذربایجان، اصلا چه هر کشوری. فضا بدن از پیش بهشون گفته شده که چون دارید تو آفند بهش کمک میخوای بکنی که منو بزنه، حتما متعاقبات سنگین داره. حالا آقای پزشکیان که اونجا بود، همه اینا اومدن گفتن ما بی‌طرفیم، یعنی خلیج فارسی‌ها اومدن گفتن ما بی‌طرف. امیدواریم که در عمل اینطور باشه. به زعم من از اون مسیر میاد و وای میسه تو آبهای بین‌المللی خیلی عقب‌تر، نه اونجایی که ترایتون اومد، خیلی خیلی دور، از اونجا موشک شلیک میکنه. این یک. F-35 نمیتونه تجهیزات خیلی سنگین و زیادی با خودش بیاره، مثل F-415 نیست که مثلا بتونه نوع خاصی رو شلیک کنه. بنابراین تعداد زیاد دیگه 100 تا که نمیتونه بیاره، نداره که بیاره، یه تعداد محدودی F-35 چند تا اسکادرانی که داره برمی‌داره، از اونجا موشک‌های کوچکتری که برد کمتر داره بزنه به مثلا حالا شاید مناطقی از مناطق نفتی، اگر خیلی بخواد ریسک کنه، چون متعاقبات داره. وقتی اون میزنه، پالایشگاه ما رو میزنه دیگه فوقش. ما پالایشگاه اون رو میزنیم، منتها با این تفاوت ما کلی پالایشگاه داریم، اون چند تا دونه پالایشگاه داره. ما کلی میادین نفت و گاز داریم، او چند تا دونه داره و وابسته است به اینا. این ریسک بالایی داره براش و میخوره. به نظرم این کارو میکنه به خاطر اینکه آبروش رو حفظ بکنه. چرا؟ حالا به خاطر اینکه دود و آتیش میخواد. دود و آتیش یعنی چی؟ نمایش میخواد. ببینید اون چیزی که من 1000 بار گفتم، حالا نمیدونم تو برنامه شما بوده یا نه، جنگ سخت و شما بردی، باشه، نوش جونت هر کی که هستی. جنگ نرم روش، اون روایت رسانه، روایت هالیوودی و هر کی اونو برد کل جنگو برده. و الا تو جنگ میبری، روایتو میبازی، کلا یعنی همه رو باختی. مردم میگن کاری نکردی. و بالعکس یه جایی مثل آمریکا، تو ویتنام، تو فیلم‌های مستند و تاریخش هست دیگه، با ناو که عقب نشینی می‌کردن، هلیکوپتر رو ناو پرت کردن تو دریا اینا که آدم بیشتری سوار کنن، با این فضاحت در رفتن. بعد رمبو ساخت
که یه دونه آدم شکست خورده روانی تو مملکت خودش 2 لشکر و حریف بود. ببین روایت، بعد این روایت میمونه، اونم اینو خوب میفهمه. کما اینکه تو پیجرهای لبنان، حالا من راجبش توضیح خواهم داد، اونجام عملیات ارزشمنده ولی در حد تاکتیکی، ولی چون عنصر شگفتی رو خود عملیات داشت، رسانه‌ام روش کار کرد، خود خیلی صدا کرد که ارزشش رو در حد راهبرد بردن بالا. یعنی چی؟ یعنی همه گفتن وای حزب الله نابود شد، دوست و دشمن. دیگه هیچ که فکر نکرد آقا حزب الله 20 برابر این نیرو داره، اینا هم همه 1500 تا 2000 که کشته نشدن، شهید نشدن، که 10 نفر شهید داده، بقیه زخمی، خیلیشون برگشتن بعد از چند روز، یه هفته، بقیه هم در فرصت کوتاهی برمیگردن. حالا اصلا فکر کن اینام نباشن، اصلا یه عالم نیرو داره، اصلا نیاز به نیرو نداره که. این تغییر ادراک و شناخت میده، این مهمه. یعنی ارزش عملیات اگه 3 هست میکنه 6 با رسانه. همین کار رو، نه این کار تروریستی چیزها گفتم، ترور که اصلا ارزش نداره مقابل 200 موشک، میاد تو حوزه نظامی یه اقدامی میکنه، قیافش گنده میکنه با رسانه. دود و آتیش منفجر شد و دود و آتیش بلند شد. یعنی یه مخصوصا هم چرا حالا من میگم لبه جنوبی خلیج فارس، فقط به خاطر مسیر نیست، یه جایی باید باشه که با ماهواره و هواپیما و لبه جنوبی خلیج فارس و 4 تا نفوذی در داخل اینا از 10 تا زاویه هی فیلم بگیره، هی بتونه روش کار کنه، تبلیغ کنه. البته میاد چند تا مرکز نظامی رو هم ایزن بزن. اگر خیلی حماقت داشته باشه، من خاطرم جمع تحلیل منه دیگه، شما بعد مثلا اتاق جنگ ایران رو یا اون ور، من که تو اتاق جنگ اسرائیل نیستم، تو جنگ این ورم نیستم، اما تحلیل من اینه که نقاط شمالی، شرقی، غربی، مرکزی تقریباً میشه گفت اتفاقی نمیفته. حالا بله من ممکنه یه مقدار نگران، مثلا اون بخواد تهدید کنه، نگران یه جایی مثل اصفهان باشم، نه فوردو و UCF و نتنز و اینا نه، ولی ممکنه بخواد یه اذیتی اونجا بکنه کوچیک. خیلی اون چیزی که عمده بخواد براش هالیوودیسم داشته باشه، به نظر من تو این مناطق لبه پایین حاشیه، اونم بیشتر، حالا ممکنه اونجا هم یه سری جای نظامیه، مثلا پدافندی و اینها رو، چون دردشون اومده. این برای من مسلمه ها، قطعیه. چرا اینو میگید؟ چون خیلی دردشون اومده از بچه‌های موشکیمون، حتما میاد یه زهری بالاخره به پدافند، آفند، به یه جا تو حوزه موشکیمون یه زهری بریزه، مثلا لانچری چیزی، حالا میتونه اون سمتی بیاد، سمت مثلا پدافند رو لانچرا بیاد، یا جای دیگه من نمیدونم، ولی یه زهر اینجوری میاد که حتما بریزه. چون کاری کردن بچه‌های ما تو وعده صادق 2، نمیدونم واقعا چقدر شو بشه گفت یا نگفت، خدا شاهده. کار عظیمی کردن از وعده صادق 1 تا 2. ببین تو 1 ما با خیبر شکن زدیم، سوخت جامد، با عماد زدیم، سوخت مایع، با قدر سربارشی، کلاهک بارشی زدیم، سوخت مایع. این دفعه همینا بوده، فتاح یکم بوده. اصل ماجرا ایناست. این عماده همونه دیگه، قدر همونه دیگه. اصلا از اون عملیات با آورده‌ای که برای ما تو وعده صادق 1 داشت، یعنی رفتار پدافندی اونا در مقایسه با موشک‌های ما، با اون آورده که خیلی سربسته من میتونم بگم، بچه‌های موشکیمون، بچه‌های هوافضای وزارت دفاعمون، من واقعا ازشون تشکر میکنم، اینا توی این 4-5 ماه نخوابیدن، خونه نرفتن، پنجشنبه جمعه نداشتن، ارتقا دادن، ارتقایی که باید عمدتاً ظرف چندین سال اتفاق میافتاد، تو چند ماه عمادهایی رو ارتقا دادن. الان هر چی میخوره با سرعت میره، مردم تو این فیلم‌ها میبینن فکر میکنن اینا فتاحه. نه، فتاح 1 که هایپرسونیک، سرعتش هم فوق العاده است، اصلا کارش این نیست که ساختمونا و اینا، کارش اینه بره پدافندو بزنه، سرش خیلی کوچیک‌تره، سرعت بسیار بالاست، اصلا قابل دفاع نیست، هیچکی نمیتونه دفاع کنه، نداریم در دنیا با این سیستم، با این سرعت. خب این میره فقط پدافندو، رادار رهگیریشو یا هر جاشو نابود کنه که بقیه موشکا راحت بخورن. موشکایی که شما میبینی یه دفعه با یه سرعت‌های فجیعی میان پایین، عماده، یعنی با جی بالا داره میخوره زمین، با چند ماه، یعنی تو تقریبا از لبه هایپرسونیک شدن به من، یعنی 5 به بعد ما میگیم هایپرسونیک، اینجوری اومده.
بچه‌ها خیلی کار کردن رو این ماشاءالله. و اونا میدونه اینو. اون میدونه چی خورده. اونا ببین بذار یه نمونهش بگم. یه رسانه خارجی، من طرف خارجی ها میگم، بله. ایرونیش کار ندارم. خارجیه میگفت که تو همین چند ماه، میگفت وعده صادقه 1 به بعد تو این چند ماه، مثلا این حرف مال چند وقت پیشه، اینا 26 تا آزمایش کردن چی کار دارن میکنن. یعنی ایرانی‌ها؟ بله. میفهمه که ما داریم یه پیشرفت، واقعا پیشرفت عظیمی بود. این که شما میبینی لذت میبری، کرور همینجوری تپ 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 میخوره پشت سر هم، خیلی کار مهندسی برده، خیلی کار عملیاتی برده، کار سختی برده. بله. و بعد حواسمون هم باشه که اسرائیلیه نشسته همینجور، اونم البته تو پدافندش داره کار کرده و کار میکنه، لایه ها رو خیلی زیادتر کرد نسبت به وعده صادقه 1 ولی و باز اینجوری خورد. خیلی وحشتناک. یه دونه از فیلماش که در اومد، یه دونه نصفه تره که 35 تا، ولی یه دونه کامل تره که باز معلوم نیست قبلش هم خورده نه. 42 تا اصابت رو تو نواتیم داره ثبت میکنه، نشون میده. خودشون هم کردن دارن نشون میدن که 42 تا تو نواتیم خیلی حرفه. نواتیم گاو صندوق رژیمه. دردش اومده. وقتی دردش اومده میاد. یکی از وزرا فکر کنم وزیر جنگشون بود که رفته بود همون نواتیمو گفته بودش که به قول امروزی اصلا دردم نداشت، دیدید که هیچی نخورده و ما همه رو راهگیری کردیم و خوبه. باش نخورد. این دفعه دیگه وعده 1 نیست. ببین یه تفاوتایی داشت که حالا اگه خواستید بعدم وقت شد من میگم. یکی از تفاوتاش این بود، تو وعده 1 ما ثبتی نداشتیم، هرچی از اون ور اومده بود 14 15 تا اونجا هم محیط کوچیکه، همه آموزش دیدن. بعدم جرم انگاری شده، جرم انگاریش میکنن که اگر بخوای چنین چیزی رو آپلود کنی، بله بیچارت میکنیم فلان. 2 بار پیام براشون رفت تو همین وعده صادقه 2. غیر از این یه مورد دیگه‌ش اینه، یه هوش مصنوعی داره، مثل چطور شما عکس سید حسن رو بذاری اینستاگرام حذف میکنه اکانت فلان یا حاج قاسمو، یه هوش مصنوعی فعالی داشت. 10 از 10 رو بزن، مراکز صنعتی اقتصادی تو میزنم. 3 تا بندر داری، ایلات که بیکاره شده ته باب البنده و دریای سرخ، هیچ ولش کن، تاسیساتش میتونی خورد کنی ولی خب بیکاره است الان. حیفا، اشدود، کن فیکون خواهد شد. بنادرش، نه کل شهر، ما آدم کش نیستیم، بنادرش، پالشگاهاش، میادین گازیش زده میشه، تعارفم نداریم. بدتر من اینجا حالا هیچ کارم، نه فرمانده سپاهم نه نظامی، به شما قول میدم دفعه دیگه برو رو 300 400 تا بالستیک از نوع به قول رفقا خفنترش. خب داریم حالا ها ماشا، این همه ساختیم برای همچین روزایی دیگه، این همه تلاش برای همینه. ما بدتر خواهیم زد. منتها توقع این که مثلا بعضی از مردم فکر میکنن که حالا دلیل این که طول کشید، یکی از دلایلش، حالا یه دلیل آتش بسته بود که گفته شد و فلان، بعضی به خاطر اون، یه دلیل دیگهش این بود که شما نیاز داشتی به این که این لایه‌های پدافندی که زیاد کرده فلان اینا، خب بعد بری اینا رو هم شما رو زمین ببینی، رصد کنی، آمار بگیری، کار هک بکنی، 1000 تا کار بکنی. برای عملیات موفق یه پشتیبانی موفق میخواد. بنابراین حالا مثلا وقتی ما میگیم فلفور میزنیم، فکر نکنن مثلا همون ساعته، نه، یه پشتیبانی، ما نمیگم 2 ماه، نه خیلی کمتره، ولی یه طول زمانی طول میکشه. یعنی مردم دوباره نگن چی شد، حالا چرا وقت بدید، آقام گفت دیگه، بله گفت ما نه درنگ بیخودی مثلا، نه تعلل داریم نه تعجیل داریم. هر چیزی یه زمانی میبره کارش، یه مقداری طول میشه، نه خیلی. فلفور به لحاظ ترم نظامی فلفوره، یعنی لحظه ای تلف نخواهد شد، موشک دوباره زده میشه، بعد بره روی سکوش، بعد بیاد تو سیلوب زده میشه و حتما هم بدتر زده میشه. رژیم اینو میدونه. الان تو شیشو بشه مونده توش، خب نفتی بزنم میزنه، پالشگامو میزنه، منم که دفاع نمیتونم بکنم، بذار رو راست با هم دیگه صحبت کنیم دیگه. اون ته اند تکنولوژیش میتونه موشکایی با سرعت 4 ماخ 4.5 ماخو بگیره، موشک 4.5 به بالا رو نمیتونه بگیره، ممکن الا ماشاءالله. یعنی این که وضعیت دشواری داره، اما این ته کار نیست، تازه اول کاره. شما تنها شاید جز معدود، حالا نگم تنها، ولی جز مثلا انگشت شمار و اونم تعداد انگشت‌های 1 دست
کمتر کارشناسی بودید که در برنامه هم روزای اولم به نظرم بله، بود که روزای گفتید شاید مثلا 15 روز 20 روز گذشته یه بود. هفته. آره طوفان الاقصی شما گفتید که این دست کم 1 سال طول خواهد کشید. 8 ماه تا 1 سال. بله که امروز هم در واقع سالگردش هستیم. خب پیش بینی آیندهتون چیه؟ ببین من اون موقع گفتم 8 ماه تا 1 سال جنگ غزه جلو میره، خب بعدش یا علو میگیره میره تو منطقه سرریز میکنه شلوغ بازی، اون جنگ اصلیه اونه، جنگ غزه مقدمه است، یا یه دوره فترتی داره مثلا یه آتش بستی 6 ماه 1 سال که الان اگر بخوام بگم باز همینو میگم، مثلا اگر الان نیست ولی اگر مثلا آتش بس بکنه که نمیکنه و نمیخواد اصلا آبروشو میخواد احیا کنه، باز دوباره میگم 6 ماه 1 سال بعد و خود او هم شروع میکنه ها، خود او دوباره، چون اونا نمیتونن بپذیرن محور مقاومت به این راحتی داره یه همچین ظرفیت عظیمی باشه، میاد برای خنثی سازیش. هنوزم همونو میگم، یعنی میگم برای آینده. پس میگید یا بلا انقطاع جنگ میشه یا با یه فاصله 6 ماه 1 ساله دوباره جنگ میشه. جنگ کدوم جنگ؟ همین اتفاقات همینی که الان هست. بله. یعنی اینی که الان شما داری تو لبنان میبینی، بله. اینی که داری تو فلسطین میبینی. با ما در این سطح عملیات رو عملیات جلو میره. من معتقدم این دور همین الان توشیم، اگر نزنه که باخته ولش کنیم، میزنه به نظر من خیلی هالیوودی هم سعی میکنه گندش کنه اینا که اعتبار آبرو بخره، بعد ما میزنیم، بعد از اون دیگه حالا یا یکی دو تا عملیات یا هست یا نیست، آمریکایی‌ها احتمالاً میافتن وسط چون میدونن اسرائیل نابود میشه. اینجوری یه چیزایی هست که نمیشه گفت، خب به لحاظ سیستم‌های تسلیحاتی ما، بله. که اون احتمالاً به راحتی میدونه چه خبره. بعد اون وقت کار که بالا بگیره با این تهدیدی که سرلشکر باقری کرد، کار که بالا بگیره، شما فکر کن یه محیط کوچیک داری، یه محیط فراخ داری، آدم بیشتر، تسلیح، هر چی کار تو حوزه امنیتی باشه برای اون راحت تر. چرا؟ حوزهش آموزش دیده تر، منطقه کوچیکتر، جمعیت کمتر، قابل کنترل تر. خب برای شما سخت‌تره. 14 تا همسایه داری، 85 میلیون جمعیت داری، منطقه فراختر، نفوذ توش راحت تر. هرچی نظامی بشه برای اون بدتر، چون منطقه کوچیک‌تره، موشکخورش ملس‌تره، متعاقباتش بدتره. بله. و تو بزرگتری، جمعیتت هم در ضمن بیشتره برای ارتش سازی و همه چیز. آمریکایی‌ها میافتن وسط به نظرم، این وسط یا کس دیگه که آقا نه فلان اینطوریه و دعوا سر این که کی آخری رو بزنه یا نزنه. ما پا پس بکش نیستیم، نمیتونیم پا پس بکشیم. بله. وسط داستانیم. این به نظر من آینده است که تا بهار و تابستان، یعنی اصلا شما همین الان یا بالا میگیره همینه یا نه تو لبنان بالا میگیره. یعنی خبط رژیم این بود که زمینی رفت. ببین اونا دست برتر هوایی دارن چون پدافند هوایی نداره لبنان. بله. هر چقدر دلش میخواد این بمبای سنگر شکنو چطور اینجا نمیتونه، بله. اونجا میتونه، چون اینجا هواپیما بیاد کلی پدافند داره میزندش. اون امیدش فقط به موشک‌های کوچیک با مقطع راداری کوچیکی که از 300 کیلومتر اونورتر از آب‌های بین‌المللی بزنه، امیدش اینه. یا عمل تروریستی که جوابگوی عمل نظامی نیست. بله. اما در زمینه لبنان چون پدافند نیست، میره قشنگ وای میسه بالا سرش. رسما چند روز جنایت جنگی اعلام کرده، آمبولانس ببینم میزن. آقا آمبولانس ببینم نمیگه مثلا آمبولانسی که کسی رو توش، نمیگه رزمنده حزب الله توش باشه، میگه آمبولانس ببینم میزنم. صدایی دیدم یه کارشناس تو CNN در اومده بود که ضد ما اساسا، میگه آقا اینجوری خوب نیست، میگید این رسما داره میگه جنایت جنگی میکنه، آمبولانس رو کی میزنه آخه اعلامم میکنی از پیش. خب زمینی خبطش بود، زمینی دوچار مشکلات عدیده مثل 2006 خواهد شد، چه بسا که کار بکشه به اراضی اشغالی. بله، یعنی حزب الله نفوذ بکنه. بله. ببین سید حسن که زنده بود این اخطار رو کرد که اگه زمینی عمل کنی بیام تو تا هر جا بیام دیگه پس نمیدم. خیلی خیلی قبل این استراتژی سر جای خودشه. با سید حسن بی سید حسن رزمنده ها هستن این کار خودشون رو انجام میدن. حالا بله خیلی ها مقهور این شدن که پیجرا عملیات بود، نمیدونم اون یکی عملیات بود، سید حسن رو زدن، فؤاد شکر رو زدن، فلان زدن. بله ببین توی فلسطین، حالا کاش اول فلسطین رو گفته بودم، تو غزه نمیم چقدر وقت داریم، چه اتفاقاتی افتاد. 20 دقیقه من یه لیست مجبورم بدم، پس بذارید از اینجا شروع کنم. آره.
ولی خوب شد لبنان رو گفتی، چون لبنان تازه‌تر و خب خیلی راجبش سوال دارن. من انتهاش دوباره برمیگردم به لبنان، چون مقدمش داستان غزه است. کاری کردن با اینها بچه‌های حماس که اصلا اینا فکر نمی‌کردن. ببینید یه باریکه 10x40 داری که بالاش اسرائیلی از اراضی اشغالیه، سمت راستش همینطور 40 کیلومتر، زیرش رفح با مصر که همیشه بسته است مگر اینکه اسرائیلیه بذاره، پشتش هم دریا مدیترانه است. اینا اسما میگن تا چندین کیلومتر میتونی بیای جلو ماهیگیری، ولی از کیلومتر 2 و 3 اینا رو به رگبار میبندن. سیم خاردار داره، سیم خاردار متصل به برق داره، لیزر ترپ داره، میدون مین داره، بعد فنس داره. بله فنس داره. بعد تازه حالا قبل اون فنس اصلا قبل از این موانع یه محیط 100 متری که هیچکی نباید بیاد نزدیکش، یعنی از 100 متری سیمم تو نمیتونی بری جلوتر، میزننت. بعد قبل اون 300 متر فقط کشاورزا میتونن بیان، کسایی که اونجا زمین دارن. تازه میگم بعد اینا میرسی به سیم خاردار و داستان و تشکیلات تا خود فنس تا دیوار یه محیط شنیه، باز دوباره اونجاها همینطور خود دیوار، تازه دیوار تا عمق رفته، یه جایی تا 20 متر سنسور داره، یعنی اگه از زیر بیل بزنی سنسور عمل میکنه. پشت این دیوار تا این دیوار تو آبم رفته، تو آبم سنسور داره، اگر آب نفوذ کنه به داخلش جیغ میزنه، هشدار میده. خب پشت این برج‌های مراقبت داره که مجهز به دوربین‌های دید در شب و روزن. اپراتورش هم تو شهرک نشسته اون پشت مشتا. بغل دستش نارنجک اندازایی داره که اونام اپراتوراش پشتن، نارنجک اندازه اتومات، یعنی شما رو از 500 متری قشنگ ببینه میزنه. پشت اینا به فاصله‌ای، پشت این که اینا مثل یک کاغذ پرفراش شده دور تا دور هست. بله. این دیوار 65 کیلومتره. خب گرانترین دیوار دنیاست. 1 میلیارد به بالا خرجش کردن، 1 میلیارد دلار. بهش میگن دیوار آهنین که خیلی مهمه براشون. کره گفتین ساختن؟ نه اینا خودشون ساختن، ولی کره میخواست یه همچین چیزی رو بخره برای اونور، برای مشکلات خودش. بله. از این طرف پشت اینا به فاصله از این دوربین ها شما پایگاه های پلیس مرزی اسرائیل رو داری که توش نیروی پلیس مرزیه، اونم مثل کاغذ پرفراش شده دور تا دورش هست. یعنی تو اگر بخوای رد شی بری غیر ممکنه، محاصره تمام عیاری. بعد هوش مصنوعی داره تمام موبایل‌ها و لپتاپ‌ها اینا رو چک میکنه. یعنی اگه تو میخوای عملیات کنی، اولا شماها رو میشناسه جزو حماسی و فلان. بعد حالا تو در حقیقت اگر بخوای قطع ارتباط رادیویی کنی، هوش مصنوعی اعلام خطر میکنه که این بابا چرا ساکته. آره 1-2 ساعت تو دسترس نیست. یعنی تو باید خیلی راحت حرفتو بزنی، بعد یواشکی یه جوری که اون نفهمه خیلی چیزه، بری زیر زمین رو بکنی، تازه به اون سنسورها میرسی. اینا هنوزم نمیدونن بابا فلسطینیا از کجا آمدن. ببین اون دیوار رکورددار دنیاست در میزان عکس گرفته شده از یک نقطه در هر روز. هر چی فیلم و عکس بخوای، نه فقط اون دیوار، با ماهواره، با همه چیز، با پهپاد، با از خود پشت، با دوربین، فقط دارن صبح تا شب فیلم و عکس از داخل غزه میگیرن. اصلا یه چیز وحشتناکیه. زندان روباز، بزرگترین زندان روباز، 2,200,000 آدم توش زندگی میکنه. بله. فکر کن یه جایی مثلا از نیمه راه انقلاب آزادی بگیر تا امام حسین، اونایی که تهرونیان، از شمالی ترین نقطه تهرون تا شاه عبدالعظیم، یه همچین منطقه‌ایه، یه همچین وضعی داره. این آدما رو اصلا فکر نمی‌کرد. اسرائیل میگه یه روزی یه کسی ما رو بزنه، یا ایران یا حزب الله، اصلا فلسطینی هم باشه، محال حماس باشه یا جهاد. از تو کرانه باختری، اونم که محاله بزنه، رفیقمون با اون در صلح، گیر داره، هنوزم گیر داره که باورش نمیشد حماس این کارو بکنه. برای همینه که دکترین یا راهبرد دفاعیش کن فیکون شد برای اولین بار در طول تاریخ به شهادت خودش. راهبرد قبلا اینجا گفتم 4 تا اصل داره. دفعه اولی که آمدم عرض کردم. بله فهمیدیم. 1 بازدارندگی، یعنی خودمو به تجهیزات، انسجام داخلی، پول، تسلیحات، حمایت بین‌المللی تجهیز میکنم تو به ترسی نیای اصلا. 2 سیستم‌های هشدار، یعنی همین دیواره یکیشه که 7 لایه و فلان و تشکیلات. 3 تصمیم گیری برای اقدام به دفع خطر و انتقال میدان نبرد. خب 4 خود اون اقدامه، یعنی من دیوارهای خونمو 30 متر میکنم، دزده نیاد بگه آقا خونه 2 متری میرم. حالا اگه اومد سیستم هشدار عمل کنه، من از خواب بپرم که من تصمیم بگیرم که چی، خودم میزنمش
یا زنگ میزنم پلیس بیاد، بعدم اون کارو بکنم، بعدم اون کارو بله. عین 4 تاش با هم تو 6 ساعت اولی که اینا حمله کردن افتاد. فرو ریخت. چرا؟ بله. هشدار اگه نده شما خواب میمونی، اصلا به تصمیم و اقدام نمیرسی و این اتفاق افتاد. ارتشش ساعت 5 تازه ورود کرد، اون پلیس مرزی، یعنی چنان غافلگیر شدن جلو دوربین، بچهای حماس رفتن فرمانده سرتیپ شهرکای منطقه رو با لباس زیر تو رخت خواب کشیدن بیرون، آوردن تو خیابون جلو دوربین، فیلم و عکساش هست. AK-47 کلاشو گذاشتن پشت سرش، پا برهنه میدوندنش به سمت غزه. این خیلی تحقیرآمیزه. بله. هنوز که هنوز اسرائیلی این بابا رو یا مشابهین اینو پیدا کنن هانیبالش میکنن. هانیبال یه قانون دارن اونجا که سرباز مردمون بهتر از سرباز اسیره، چون اسیره 2 تا درد داره، هم خودش درد میکشه چون خانواده‌اش، هم بعد به دولت فشار وارد میکنه به رژیم که باید جاش چند هزار تا فلسطینی آزاد کنه. بله. مردش بهتره. هانیبال یعنی میزننش. خب این 4 تا که فرو ریخت، لیستوار من گفتم توضیح بله. داره خیلی زیاد، هیچ پشتبندش جنگ روایت رو باخت. باریکلا به حماس، با دست خالی، با دست بسته. از ساعت دوم جنگ، ساعت اول داشت رو توییتر برای کل دنیا روایت میکرد. تأثیرش اینه، اگر میداد به صدا و سیمای خودش میگفت، خودش میخندید، گفت یه جایی میدم کل دنیا ببینه، چون رژیم اگر بخواد این کار رو بکنه دستشو وا بذارم، ساعت 6 به بعد میره یه روایتی میکنه که کرد که شماها داعشی هستید، زن بچه کشتید، از اینجور حرفا. بعدم نمیگه ما چه شکستی خوردیم. پس خودم باید بگم، زودم باید بگم، تو خود جنگم باید بگم. رفتن انتخاب کردن، خیلی طول داره، چه جوری دوربین گذاشتن، زاویه کجا گرفتن، هزاران فیلم و عکس و نوشته رو توییتر دادن. اولا تو دنیا روایت ثابت شد این کشت. دوما به فلسطینیای دیگه این پیغام داده شد آقا 75 سال تو سری میخوردی با صلح میمد میگرفت کرانه باختری رو، عقب نشینی نداشت. یه بار ما رفتیم تو خونش زدیم میشه، برو، همه رو ترغیب کرد، بقیه محور مقاومت تو و دنیا. سوما خود اسرائیلیه رو زمین امنیتشون رو نابود کرد، تو ذهنشون هم نابود کرد. این شب عید، صبح یوم کیپور بود دیگه، 6:29 صبح، یعنی مثلا ساعت 8 صبح خب بلند شده نگاه میکرد به تلویزیون، خب عید و اینها، بعد رو موبایلش یه دفعه میبینید صدها و هزاران پیغام اومد که آقا مثلا حماس 30 کیلومتری، حماس 25 کیلومتری. یواش یواش شک میکرد به اون، میگه آقا دولت دروغگو چرا نمیگی؟ بعد نمیدونست که خود تلویزیون هم غافلگیره، خبری دولتش هم نمیدونست. این امنیت چنان فرو ریخت در وجه سخت و نرم که آقای نتانیاهو، گالانت و بنی گانتس، یعنی وزیر دفاعش و عضو سابق کابینه امنیتی، با تیشرت‌های مشکی آستین کوتاه میشستن جلو دوربینای دنیا. 1-2 هفته 2 تا شابیت غزل داشتن که هنوزم هست. اول شوکه شدیم، خیلی حرف وزیر دفاع کشوری تو این وضعیت جنگی، شوکه شدیم نخست. دوم این بزرگترین، خودش میگه، همشون میگن، این بزرگترین شکست اطلاعاتی عملیاتی طول تاریخ 75 سال اسرائیل بوده. این اعترافای خودشونه. بله. هنوز که هنوزه چندین فرمانده اسبق و رؤسای سابق ستاد مشترکش دارن میگن آقا ما توبره بکشیم خاک اینجا رو، همرم بکشیم، جنگ و ما 7 اکتبر شکست خوردیم، فقط میخوایم تلخی شکست رو کم کنیم که فایده نداره. این شد 2 تا. متعاقب این از بین رفتن امنیت، مهاجرت معکوس شروع شد. اسرائیل 8-9 میلیون جمعیت داره که 2-3 میلیونش عربایی هستن که در تویول اینا زندگی میکنن، منهای غزه کرانه باختن این هیچ. بله. 6-7 میلیون یهودی داره. به آمار خودشون اسفند تو همون چند ماه اول، آمار خودشونه، آمار ما نیست، تازه مال اسفند، 500,000 دقیق تر بگم 470 خورده هزار نفر مهاجرت معکوس کردن، یعنی از اسرائیل رفتن بر نگشتن. بله. حالا آیا بعداً برگردن نگردن، رفتن. این یعنی 8-9% جمعیتش، شوخی نیست. همین مسئله باعث شد گام بعدی برداشته شد، ضربه شدید اقتصادی به توریسمش. آواره ها رفتن تو هتل‌ها، کسایی که دور جنگو دیدن یادشونه، آوارگان جنگ وقتی میمدن خسارت دیده ها، بله. مستقر میشدن تو ساختمون ها و اینا، چقدر طول کشید و دیگه هتل‌ها بر نمیگرده به وضعیت عادی. بله. زنجیره هتل‌های بوتیک یه نمونهشه تو اسرائیل. اینا جهانگردیش نابود شد. صنعت سینماش تازه داشت سریال تهران مهران میساخت واسه خودش، این ادعاها میکرد بله. من میزنم چه میگه بفرما تحویل بگی. اینم جوابش. صنعت سینما، خود سینماه و سرمایه گذار از اینا مهمتر، یعنی سرمایه گذار در حوزه فیلم و سریال و اینها از اینا مهمتر.
صنایع آیتی سرمایه گذاراش رفتن، رشد تولید ناخالص داخلیش رفت پایین، رشد اقتصادیش منفی شد، فشارهای شدیدی بهش اومد. رتبه اقتصادیش به قول شما 2 پله افتاد. یعنی یک فشاری شدید بهش اومد که تو همون ماه اول 300 تا اقتصاددانش بهش گفتن آقا از غزه بیا بیرون، نرو دیگه وگرنه بدبختی میکشیم. الان نظرسنجیایی که داره میاد از داخل خودشون، همشون نه ولی اکثریتشون، یه اکثریت زیادی دارن میگن وضعیتمون خیلی خرابه، وضعیت اقتصادی معلومه دیگه، جنگ، هزینه‌های جنگش به کنار، خسارتاش به کنار، یعنی در حوزه عملیاتی و جنگ سخت و اطلاعاتی شکست پذیرفته، خودش هم اعلام میکنه. در جنگ نرم شکست خورده، در مهاجرت خسارت عمده دیده، در اقتصاد خسارت عمده دیده و حالا این وسط جنایت کرده دیگه، جنایت که 40,000 تا آدم کشته، کشته، این ور 1400 تا کشته، 1500 تا. چی گیرش اومده؟ انزجار جهانی گیرش اومده، محکومیت دادگاه لاهه گیرش اومده، تظاهرات از واشنگتن و کلمبیا و این ور اونور دانشگاه‌ها بگیر برو تا ژاپن و فلان گیرش اومده. اعتبار نظامیش، اون ضررهای تسلیحاتی فروش تسلیحاتیش ضرر کرده، در دنیا بی اعتبار شده. یعنی یک تحقیر تمام. بعد داخل اینا از قبل سر ارتشاء و فساد نتانیاهو 2 دستگی بود، تظاهرات 8 ماه بود. از موقعی که اسیر دادن و اینا چند دستگی شد. یعنی بزرگترین تظاهرات مال مربوط به همین خانواده این اسرا. بله. خب در مقابل 2 تا هدف اصلی گذاشته بود، میرم تو حماس کلا نابود میکنم، با همه قلوایی که نتانیاهو میکنه که ارتشش هم قبول نداره این حرفا رو. میگه من عمده‌شون رو کشتم، همشون متفق القول میگن پامون از غزه بذاریم بیرون، حماس دوباره اونجا حاکم میشه. ضمن اینکه همین امروز 2 تا شلیک موشک داشتن به اسقلان. دقیقاً همین، اصلا برنامه همینه، برنامه محور مقاومت همینه. یعنی تا پاشو بذاره بیرون دوباره؟ نه پاشو بذاره بیرون نه، اصلا داخلم باشه. من میگم اون برنامه استراتژی محور مقاومتی چیه. و 2 میرم همه تونلا رو خراب میکنم که نصفش هم نتونست. وقتی میرفت گفت اینا 500 کیلومتره، الان که پیدا نکرده بیشتر، خودش هم میگه نصفشو پیدا نکردم، الان میگه 900 کیلومتره، اصلا شاید هم بیشتر، من نمیدونم. فکر میکردم با آب میتونن غرق کنن، بعد فهمیدن چه سیستم پیچیده‌ای داره با بارون و آب دریا و اینا غرق بشه نیست. فکر میکردن گاز میزنن با گاز اعصاب، دیدن نمیتونن. خب اسرا رو گفتی آزاد میکنم، هدف بعدیت هم این بود اصل ماجرا. خب اسرا که تو یه 3 تا رو اون اول عمل، یکی که حالا عملیاتم نمیخواست و اون وسط اومد آزاد شد، همون اوایل هیچی، اون هست آزاد کرد. خیلی اصلا میذاریم پای شما. یه 3 تا رفتی که 3-4 تا کشته شدن، 3-4 تا آزاد کردی، بعدی هم رفتی 4 تا آزاد کردی، بعد یه 2-3 تا دیگه آوردی، جمعاً 10-15 تا آزاد کردی با عملیات فوقش دیگه، حالا یه ریز بیشتر کمتر. بقیه جسد بردی، 100 خورده ای رو تو امتیاز دادی به حماس، آزاد کردی. هنوز 100 خورده ای مونده. مونده، یعنی هیچ کاریش هم نمیتونن بکنن دیگه. بنابراین به اهدافت که نرسیدی، کلی هم باخت. این باعث شد تحقیر بشه، دست بزنه. این چند دستگی در زمین غزه وجود داشت، سر کنیم بجنگیم. در زمینه لبنان برعکس. چرا برعکس؟ استراتژی محور مقاومت اینه، حلقه از آتش در اطرافش درست کن از همه طرف، برو کرانه و غزه و لبنان و همه جا تا باب المندب. بعد کم کم شهرکای زیر جنوب لبنان و پشت غزه رو خالی کن. اتفاقی که از ابتدا اسرائیل تو 75 سال به وجود اومده، تو نمیتونی یک شبه با موشک شخمش بزنی. کم کم به قول ارامنه محترم گاماس یا به قول سید حسن تو اون فیلم معروف یواش یواش، همینه میگفت یواش یواش، یعنی همین. حالا چون میدونن اسرائیلی هم ماه دوم فهمیدن داره محور مقاومت چیکار میکنه، مثل یه قالی از 2 طرف رولش میکنی، لولش میکنی، آروم آروم. اون میدونه این استراتژی ماست، تمام همتشو گذاشت. شهرکای پایین مرز لبنان خیلی نقشش مهمتره، خیلی از استارتاپ ها اونجاست. 100,000 نفر به بالا، سید حسن میگفت شاید تا 200,000 تا توی که از سخنرانی، همونایی که در واقع در ناحیه شمال سرزمین‌های اشغالی ان، اونا بله اینا آواره شدن رفتن، خیلی هاشون داخل تو همون هتل‌های بوتیک و غیر ذالک که میگن. اولا یه فشار روانی آوردن رو بقیه مردم، فشار مالی اقتصادی آوارن. دوما این فشار روانی رو به همه دارن میارن که آقا مثل که برگشتنی نیستیم، ول کنیم بریم.
سوماً فشار رو اون استارتاپ ها و اینا، این شرکای صنعتی نظامی اقتصادیه. بله. و چهارم از همه اینا مهمتر استراتژی محور مقاومته. از روز اول سید حسن 8 اکتبر که شروع کرد اومد یه ارز کوچیکی رو زد، تثبیت کرد، ارز زیاد دوباره تثبیت میکنه. الان نگاه کنید شما تو همه شدائد حملات به این شهرک متوقف نمیشه. حالا میخوایم بگیم اسرائیل تو لبنان پیروز یا بازنده که هنوز جنگ در جریانه، اما این چند تا عملیاتی که کرد خیلی مهمه. آیا توانست با همه این پیجر و فؤاد شکر و سید حسن و اینا، آیا حملات به شهرک‌ها متوقف شد؟ هدف استراتژیک اینه. بله. آمریکایی‌ها همون روزی که پیجر رو انجام داد گفتن آقا عملیاتت خیلی باحال بود، اما تو به هدف راهبردی بازگرداندن آواره ها اینجوری نمیرسی. بعد از سید حسن هنوز نه تنها شهرک‌ها داره میخوره، هر روز داره میاد، بله، بلکه بالستیکاشون رو آوردن بیرون، فادی 1 و 3 و 4 آوردن، موساد رو زدن. ما قبل از اینکه ما موساد رو بزنیم خبراش قشنگ از قبل سید حسن بله. داستان سید حسن شروع شد، بعدش هم ادامه پیدا کرد. زدن موساد، یعنی اورشلیم رو زدن، تل آویو رو زدن، با بالستیک زدن. یعنی چی؟ یعنی که بدتر شد. البته که توفیقاتی داشته اسرائیل. ببین اینا هر چقدر سر غزه چند دسته بودن، سر لبنان خیلی اتحاد بیشتری داشتن، چه ارتشش، چه نتانیاهو، چه اون مردمی که گفتن بله. اینا میگفتن لبنان رو بریم بزنیم، حزب الله رو بریم بزنیم، این یه تهدید موجودیتی برای ماست، این خیلی قدرتره. اینا چون تحقیر شدن کامل تو غزه، نتانیاهو اومد با مجموعی از عملیات شاکن آبش میگیم، یعنی شک بده، بخت زده کن، ورقو برگردونه، بگه من دستاورد داشتم. در حوزه تاکتیکی البته داشته، زدن سید حسن چیزی کمی نیست، فؤاد شکر چیزی کمی نیست، فرمانده رضوان چیزی کمی نیست، ابراهیم عقیل چیزی کمی نیست، پیجرا اصلا چیزی کمی نیست. ولی اینا حلقه های تاکتیکیه، باید به راهبرد، قاب عکس رو بسازه، پازله. شما چند تا قطعه خوشگل درست کردی، دمت گرم، ارزشمند، ولی به هم نمیان اصلا. ولی در انتهاش تونستی به راهبردت برسی که شهرک ها برگردن. هدف این بود حزب الله رو خفه کنیم، ببریم پشت رودخونه، اصلا دیگه نزنه شهرک ها رو. نزد، داره میزنه، بدترش کرد که داره طول بیشتر، داره تا اورشلیم و تل آویو میگم میزنه. موساد و قبل ما زده، با بالستیک داره میزنه، رسما هم داره اعلام میکنه، نشون میده. پس به هدف راهبردی نرسید. ولی شما برو نگاه کن حالا نسبت به عملیات پیجرا چی میگن. یه عملیات تروریستی هم میدونن. اومد یه جوری، همون اول کارم گفتم، یه جوری عملیات چون تو خودش شگفتی داشت، بله. یه دفعه انجام شد، یه دفعه همه گفتن که واو چه کرد حزب الله، پس نابود شد. آقا حزب الله 20 برابر 30 برابر این نیرو داره، کلی فرمانده داره. اینایی که بودن تا الان 30 ساله با سید حسن بودن، 32 ساله، کلی نسل فرمانده تربیت شده که اونا تا چند لایه میتونن جای اینا بیان بشینن. یعنی اینجوری نیست قصه، به این سادگی نیست که جنگ شما بیا 4 تا آدم بزنی جنگو ببری. اگه با بمب و کشتن میشد غزه رو باید میبردن که اینجوری تحقیر میشد. آمریکا تو افغانستان میبرد، تو لیبی، تو ویتنام میبرد، عربستان تو یمن میبرد، یمن که خیلی دست خالی بود. تمام اینا کیسایی که نشون میده جنگشون ادامه داره. 4 تا ضربه خورده، 4 تا ضربه زده، بله، ضربات محکمی زده، ولی نتونسته به ضربه راهبردیش برسه. هدف راهبردی گیرش نیامد. حالاها اونجا ادامه داره مگر اینکه اسرائیلیه بکشه عقب، که این شکسته. اسرائیلی دنبال این بود یه سری عملیات بکنه، به خاطر گندگیش، میگم ارزش تاکتیکی داره، خیلی ارزش، نشون بده که من قدرت غالبم. مثل همین پیجره، ارزشش 5 باشه 10 نشون میده، با عنصر جنگ نرم و رسانه. هر چقدر به نظر من حماس با دست خالی تو جنگ نرم خوب کار کرد، اینور چون پدافند و چیزی هم که نیست، داره هوایی میزنه، با فیلم برداری ها و اینها داره سعی میکنه جنگ نرم رو به دست بگیره. هنوز جنگ سختشون در جریانه، ولی داره سعی میکنه ادراک و شناخت مردم دنیا و مردم خودش رو عوض کنه. ولی من حرفی رو میزنم که آمریکایی‌ها روز عملیات پیجر و حتی بعد از سید حسن زدن، آقا
اعتراضشون این بود، میگفتن این پیجر رو موقعی انجام میدادی میخوای حمله زمینی کنی، حمله کردی بزن یه دفعه محور بخوابه بری جلو. آره. یعنی چی که اول زدی بی خودی فقط میخوای شاکن میخوای فقط نمایش بدی. حرف من اینه هر وقت تو تونستی حزب الله رو ساکت کنی تو شهرکات برگرده آدم، تو میتونی بگی نبرد با لبنان رو بردم. نبرد لبنان، نه با محور مقاومت. بله. ما چندین نبرد داریم با همه اعضای محور مقاومت، به تعدادشون نبرد هست. کل اینا میشه جنگ. یادمون نره. بله. جنگ مجموعی از نبرد هاست، هر نبردی مجموعی از چندین عملیاته. همینطوره. یه سری عملیات موفق داشته، بله. یه سری عملیات موفق هم حزب الله داشته. تو زمینی که دو تا کمین خیلی خوب زدن، همون چند روز اول دارن 20 تا 30 تا کشته داده. کشته براش مسئله است، جمعیتش اونجوری نیست. ضمن اینکه آبروریزی میشه براش، زمینی خبط مسلم بود. خودشون هم میگن میدونن زمینی آمدنشون حماقت محضه. چرا؟ از یه جایی نگاه نکنن توی یه سری عملیات خب معلومه تو روحیه تاثیر میذاره، خیلی چیزا تاثیر. یکم الان وضعیت جلو بره چند هفته، یواش یواش حزب الله به احتمال زیاد رو زمین غالب میشه و اون وقت دردهای خیلی بیشتری برای اسرائیلی است. حزب الله تصمیمش از قبل سید حسن، داستان سید حسن گرفته که من فقط بیرون نمی کنم، میزنم میرم تو تا اونجا که بتونم. شده تا تل آویو. طراحی نه با شعارا، بله بله. طراحی داره، تاکتیک داره، استراتژی داره که چه جوری چیکار کنه. فکر کنم یا خود جنابعالی بود یکی از مهمانان محترم که همین رو میگفتن که دیگه استراتژی مقاومت این نیست که فقط دفاع بکنه. الان میره میگیره، تثبیت میکنه، دوباره مرحله بعد ادامه میده. شبیه همین پیچیدن قالیه که شما فرمودید. بله دقیقاً همینطوریه و در مورد ما هم وضعیت همینطوریه. من عرض کردم تازه ما اول راهیم در کل محور مقاومت، در لبنان، در همه جا، غیر از غزه که اینقدر تحقیرشون کردن که اینا خودشون یه جوری بدونی که اعلام کنن فعلا فتیله رو کشیدن پایین. اونجام تا یه ریز رفتن سمت لبنان دوباره شروع کردن موشک میزنن برای اینکه به این شهرک نشینا بگن که ببین فکر نکن حالتون خوبه ها، برو تو بر نگردید. اصلا هدف داره این کار. بله. حتما سخته. الان یکی من بپرسه که خب انتهاش چی میشه، میگم هرچی خدا بخواد میشه. خدا به ما وعده داده پیروزید، ما به تکلیفمون عمل میکنیم به قول حضرت امام. بله. و بعد این تنها فرصت، این فرصت از بین بره. منظورم فقط اسرائیل نیست. بله بله. در این پیچ تاریخی جهان که وقت نمیشه راجبش دیگه، فکر کنم خیلی وقت تایم نه صحبت کردیم، بچه‌ها لطف کردن به ما یه 6 دقیقه از اون یه ساعته گذشتیم، یه 3-4-5 دقیقه دیگه هم دوباره تایید کننده. الان من یعنی بهش پیام دادم گفتم که یه تو رو خدا. ببین در جابجایی قدرت جهان در این پیچ تاریخی که هستیم یعنی چی؟ الان خیلی وقت دیگه گفتن، آخریش رئیس جمهور فنلاند گفته، مکرون گفت، جوزف بورل از اول کرونا. ما در دورانی هستیم 2020 تا 2030 که بهش میگیم دوران پسا نظم آمریکایی. نظم آمریکایی حالا دلیل اقتصادی داره، دلار دلیل داره، خیلی دلایل داره که میرسیم. تا قبل از 2020، از 2020 به این ور، حالا قبل‌ترش هم بود، ولی حالا دیگه میگیم 2020 به این ور، به لحاظ اقتصادی، به لحاظ مثلا حالا یه نمونه ساده شما ببین، چینیه با 120 کشور دنیا شریک اول تجاریه. بله. در حوزه دلار و یوان، در حوزه‌های متعددی، در حوزه تکنولوژی، در حوزه نظامی بازیگر دیگه نیست. یعنی مثلا ایران و عربستان روابط عادی میکنن، به قول خودشون آمریکایی‌ها سه سر باختن. ابرقدرت باید بازی ساز باشه، اجازه بده نده، اون واسط باشه. بله. خودشون میگن سه سرباخت. یعنی چی؟ میگن یه دشمن آمریکا و یه دوست آمریکا رفته مصالحه کرده. 1 این اولین باخت. 2 پای ما وسط نبوده. 3 رقیب ما چین وسط بوده. 3 سرباخت. این یعنی چی؟ یعنی من دیگه بازیگر نیستم توی این منطقه. ببینید یه روزی عراق و افغانستان اطراف ما و 38 پایگاه منطقه‌ایش ما رو دوره کرده بود، همین 20 سال پیش. بله. 20 سال فست فوروارد کنید، کل دنیا داره اینو میبینه. الان تا ته مدیترانه رفته که دفاع کنه از اون بابا، از اسرائیلیه تا مدیترانه. ببین شما کجا بودی؟ داخل مرزاد. الان کجایی؟ عمق استراتژیک ته مدیترانه. تو این جابجایی قدرته که همه دنیا معترفن، تمدن غرب داره جابجایی قدرت میکنه به سمت شرق، چند تا بازیگر اصلی وجود داره که خیلی‌ها اینو قبول دارن. چین به دلیل تکنولوژی و اقتصاد و یواش یواش نظامی، روسیه نظامی، هند
به دلیل تکنولوژی و اقتصاد و غیره. بله. ایران به رهبر، نه ایران خالی، ایران به رهبری جبهه مقاومت که در کل خطه از این کوههای این طرف تا بریم به مدیترانه، بله. بدون او هیچ فرمولی حل نمیشه. در هارتلند دنیا، در قلب دنیا، جایی که بیشترین ذخایر هیدروکربنی دنیاست، پل شرق و غرب شمال و جنوب دنیاست، مرکز تمدنی دنیاست. برای همین هم از این منطقه هیچ وقت آرومم نیست، همیشه جنگ و کودتا و فلان و بله. شیطنت توشه. در این منطقه اونی که تونسته خودشو رفقاشو تثبیت کنه ما بودیم. اونی که تونسته با هزینه زیاد 45 ساله همه مردم ایران شاخ آمریکا رو بشکنه عقبه. اون موقع که ما گلادیاتور بودیم، اینجوری با آمریکا شاخ تو شاخ بودیم، چین و روسیه میگفتن ما ماتادوریم، گاوبازیم، مانور میدیم از کنارش رد، شما هم از کنارش. 2 سال اینا فهمیدن، روسیه تو اوکراین فهمید که آقا دوران ماتادوری گذشت، گلادیاتوریه. آمریکا اقتصاد خودش پایین اومده، رو به افوله، در بقیه این تاثیر رو همه چیزش گذاشته. اتفاقا از ما خیلی آماده ترند برای بعد این دهه‌ای که الان توش هستیم. خودشون میگن آماده ترند برای روزی که اقتصاد دوم دنیا بشن. خب حالا آرایش نظامی، سیاسی، اقتصادیشون در دنیا چجوری باید باشه، هزینه ها خیلی باید کمتر بشه. توی این دوران همه متفق القولن توی این دهه‌ای که هستیم ائتلاف‌های منطقه‌ای و بین‌المللی فردای دنیاست. دیگه یک قدرت، ابرقدرت، 2 تا 3 تا 4 تا نداریم. یعنی چین هم ابرقدرت نیست، هیچکی. قدرت بزرگ داریم، ائتلاف‌های منطقه‌ای بین‌المللی. اما تو اینا 4 تا کشور داریم، همه میگن تقریبا، حالا 4 کشور بازی ساز داریم، بازیگر اصلی داریم که اینا بعد از این یک دهه آشوبی که در دنیا دهه 20 تا 30 وجود خواهد داشت، اینا نباید منافعشون ضد هم در بیاد، وگرنه دوباره اینا به تریپوتا رو هم میزنن، دوباره نظم میپاشه. کیا؟ همین 4 تا که گفتم. چهارمیش ایران به رهبری. چرا؟ یکیش ایران به رهبری جبهه مقاومت در این منطقه. 2 تا از 7 آبراه استراتژیک دنیا الان زیر سیبیل شماست. یکیش که تنگه هرمز بود، بله. یکی دیگه هم الان باب المندب هم اضافه شد. بله. حالا اصل حرف اینجاست، ما به خاطر حل من ناصر ینصرنی و ایدئولوژی هست و دین و اعتقادمون و تکلیفمون که داریم به مظلوم کمک میکنیم، به فلسطین، به لبنان شد. هر کی اینو قبول نداره حداقل اینو دیگه باید متوجه بشه که آقا تو اون ائتلافای فردا این جنگایی مثل اوکراین و جنگ غزه، فارغ از این که کی به وجود میاره یا نمیاره، برای همین شما تعجب نمی‌کنید من روز اول گفتم 8 ماه الی 1 سال، مگه الکیه؟ بله. رو هوا که نمیشه. تو این بستر تاریخی هر جنگی که بین ما 4 تا و اون به وجود بیاد، هند که هیچ، حالا ما 3 تا و اون طرف غربی، بله. چون بستر تاریخیه، جنگ سرنوشت سازه، بلا فاصله علو میگیره، جنگ سرنوشت ساز میشه. هر کی از این جنگای سرنوشت ساز پیروز بیرون بیاد، تو اون ائتلافای فردا برش بزرگتری از کیک گیرش میاد. وقت نیست، وگرنه من نمونه‌های همین الانش رو میدادم، همین الان که به ما چه باج‌هایی دارن میدن سر این که تو الان اینجا قدرتی. روزی که قدرت نباشی، جنگو به بازی، اون روز از ائتلاف بیرونت نمیندازن، ولی میگن به اندازه کپونت. فکر نکنیم چینی‌ها مثلا تافته جدا بافتن، نه، چین الان اینه. خب تازه یه مدت 20-30 سال که بگذره، روسام همینطور، فرق نمی‌کنن، بگذره دنیای عوض شه، دست به دست بشه قدرت، از آمریکا بدتر. میگه با عددی نیست. تو اگه میخوای سرنوشت نسل‌های آینده تو همین الان معلوم کنی، من از 10-20 سال آینده حرف نمیزنم، ما 2024 حیف که وقت نیست، وگرنه از بایدن، از همشون من نقل قول می آوردم، آخریشو آدرس میدم برن بخونن، مال 2 ماه پیشه. رئیس جمهور فنلاند در اکونومیست، خب برید ببینید چی داره میگه. من دارم از چندین سال، 4-5 سال 6 سال آینده صحبت میکنم که این دوران فترت داره تموم میشه. حالا اونا که کمتر میگن، من میگم 2030 مثبت منفی 2 سال. خب شما اگر میخوای آیندت رو بسازی، آینده نسل‌های بعدی رو بسازی، هزینه‌ش هم دادی، هزینه‌شو دادی 45 سال. خب خواستی رو پا خودت وایسی، هزینه دادی، حالا موقع بهره برداریشه. من نمیگم برو جنگ طلبی کنا. اول برنامه گفتم آقا ما که آتش بس بخواهیم، خب
ولی اصلا الان آتش بستی هم به فرض محال بشه، اسرائیلی آمریکایی اینا رو میفهمه و همه دنیا داره میبینه. 20 سال پیش تو مرزها گره خورده بودی، دور تا دور افغانستان عراق بود، الان کجایی؟ همه دنیا این به این فکر میکنه 20 سال دیگه ایران کجاست، دارن به این فکر میکنن. خب درست. او میاد برای همین، یعنی جنگش، شما فکر کنید به روزی که مثلا اسرائیل اصلا محوم نمیخواد شکست بخوره با پشتوانه آمریکا، خب شکست نسبی. بله. این یعنی چی؟ یعنی در این جابجایی قدرت کلاه آمریکا دیگه پشم نداره. اون وقت فکر میکنید چین، روسیه، کره شمالی و بقیه دیگه تره خورد میکنن براش؟ برای آمریکایی هم حیثیتیه. یکی از دلایلی که جنگ فرسایشی میره جلو اینه که از اون آستانه رد نکنی. آمریکا روز انتخاباتش هم ببینه مسئله اسرائیل، موجودیت اسرائیل دفعتاً داره به خطر میفته، همون روز میاد پای کار. ولی اگر احساس کنه مثل همون مثال قورباغه رو ایرانی‌ها بلدن چجوری بپزن، همونه. خب اونا میفهمن. اسرائیلیا، من بارها توی برنامه شما و بقیه برنامه‌ها گفتم، اسرائیلی میفهمه، آمریکایی میفهمه. چرا آمریکایی الان اقدام نمیکنه؟ به خاطر اینکه گیر داره. یکیش انتخاباته، یه چند تا چیز دیگه. برای همینه میگم رد شیم بریم تو بهار تابستون. اینا اصلا مسئله آینده جهان و قدرت خودشه. به این سادگی نیست. فقط این نیست که اسرائیل ارزشمندترین دارایی آمریکا در کره زمینه، مثل زلنسکی اوکراین نیست، مثل دستمال کاغذی بندازنش آخرش دور. نه، فقط این نیست که ارزشمندترینه، اینه که در آینده دنیا تاثیر میذاره. بنابراین این خیلی برای ما مهمه که نتیجه این ور چی میشه. گفتم برای ما باید ایدئولوژیمون و اعتقاداتمون اصل باشه، کلام خدا باید اصل باشه و هست. ما کسی اونها رو هم نمیپذیره، یه نگاهی کنه ببینه خود غربیا، یه کار از نخبگان خیلی وقت گذشته، سیاستمدارای غربی دارن راجع به الان دنیا چی میگن و ببینن که بازیگرای دنیا رو کی میدونن. بنابراین فکر نکنید این به این سادگی تموم میشه. همونطور که شما وایسادی، آمریکا هم پاش وایساده، اسرائیل هم پاش وایساده. قرار نیست با 4 تا کار تموم. تازه اول بسم اللهیم. آخرین سوال نپرسیده شما که هول کردی دیگه، تایم خیلی گذشته و اینا، میدونم تو گوشی احتمالا خیلی دارن بهت میگن، اذیتت میکنن. آخرین سوال یک کلمه ای، فلانی از نظر شما چقدر طول میکشه؟ همین اسرائیل رو میگم. بله. از نظر من 3 سال، 3 سال و نیم از امروز حساب کنیم با هم دیگه، یه 3 سال. حالا این وسطش ممکنه آتش بسی بشود نشود، هرچی. ما راه داریم تا اونجایی که معلوم بشه برنده کی بازنده کی. یعنی اینو برای چی میگم؟ پس فردا دوباره یه اتفاقی تو لبنان، تو ایران، تو اسرائیل. اصلا ما زدیم. بله. اسرائیل پرچمو برد بالا سفید، خوبه، گفت شکست خوردم، خوبه، تموم نشده. شما میگید 3 سال و نیم زمان میبره که معلوم شه واقعا کی برنده و کی بازنده است. کی برنده کی بازنده است. یعنی اصلا دیگه رفتیم فکر کنید اینجوری نیست که فکر کنید شما الان اسرائیلی هم بیاد بگه اصلا بگه شکست خوردم، یا ما بگیم یا اون بگه یا هر چی بشه. اول بسم اللهیم تازه. به امید خدا. آقای دکتر خیلی متشکرم وقت گذاشتید اومدید، خیلی استفاده کردم و امیدوارم که بینندگان محترم هم استفاده کرده باشن. اگه نکته نموده با جناب عالی خداحافظی بکنیم. ممنونم. ببخشید من خیلی وقت رو اضافه گرفتم. نه خیلی استفاده کردیم، اشکالی هم نداره. به نظرم ضرورت داشت که راجع به این موضوعات صحبت بکنیم.